Hi everybody, how's everything? سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم خیلی خوب باشید. من مژگان صالحی روش هستم، مدرس زبان انگلیسی. امروز میخواییم لسن 3 یونیت 3 تاپ ناچ A رو با هم دیگه بخونیم. اگه مشکلی سوالی داشتین برام کامنت بذارین. کانال ما رو تو یوتیوب سابسکرایب بکنید، بعد نوتیفیکیشن زنگوله رو بزنید و سوالم داشتین برام کامنت بذارید. خب پس امروز شروع میکنیم لسن 3 یونیت 3. Discuss transportation، یعنی در مورد، بهتون جلسه قبلا گفتم transportation میشه حمل و نقل، public transportation system میشه سیستم حمل و نقل عمومی. در مورد حمل و نقل میگه صحبت کنید. خب اینجا گفته که vocabulary لغت، means of transportation یعنی روش های حمل و نقل، means من میده. لطفاً گوش بدید. Page 24. Exercise 1. Vocabulary. Means of transportation. Read and listen. 1, A car, 2, A bicycle, 3, a moped, 4, a subway, 5, a motorcycle. خب means of transportation یعنی شیوه های حمل و نقل. A car یعنی ماشین، مثلا مثل ماشین شخصی. A bicycle دوچرخه. A moped این موتورها رو بهش میگن، مثل موتور گازی. A moped. A subway میشه مترو. A motorcycle که میشه موتورسیکلت. یه بار دیگه a car, a bicycle, a moped, a subway, a motorcycle. توی این باکس کوچولو هم نوشته also remember، میگه همچنین به یاد داشته باشید مثلا شیوه های دیگه حمل و نقل و a bus, a train, a taxi. اتوبوس، قطار، تاکسی. خب میایم اینجا. گرامر باکسمون by to express means. ما از حرف اضافه که توی انگلیسی بهش میگن preposition یعنی حرف اضافه. حرف اضافه وسیله نقلیه by هستش. by taxi, by bicycle, by motorcycle, by bus, by train, by plane و by subway. نمیگیم with، چون ما میگیم که مثلا من رفتم پارک با اتوبوس. حالا فکر میکنید باید همه اون چیزی که توی این فارسی داریم میگیم و میشه به انگلیسی ترجمه کرد. نه، لزوما این نیستش که فارسی رو بخوایم ترجمه بکنیم همون شکلی باشه. نمیتونیم بگیم که I go to the park with bus با کلمه که مثلا اینجا حرف اضافه‌ای که برای وسیله نقلیه استفاده میشه by هستش، نه چیز دیگه ای. بنابراین باید خیلی توجه داشته باشیم و دقت داشته باشیم. حرف اضافه وسیله نقلیه by هستش. من میرم مثلا پارک by bus، by مثلا کار، by taxi، by subway، by motorcycle، by bicycle. خب پس حرف اضافهش میشه by taxi، by bicycle، by motorcycle. حالا اینجا listening comprehension. Listen, circle the means of transportation you hear. میگه که گوش بدید و دور شیوهی که از اون مثلا سیستم حمل و نقلی که میشنوید و خط بکشید. لطفاً گوش بدید. Page 24. Exercise 4. Listening comprehension. Listen. Circle the means of transportation you hear. 1, I go by motorcycle to the restaurant. 2, I go by taxi to the pharmacy.
3, I go by moped to the bookstore. 4, I go by bus to the Morton School. 5, I go by train to New York. خب حالا گوش میدیم چک میکنیم دوباره. Now listen again and check your work. 1, I go by motorcycle to the restaurant. میگه I go by motorcycle to the restaurant. چه این تصویر I go by motorcycle to the restaurant. 2, I go by taxi to the pharmacy. میگه I go by taxi to the pharmacy. I go by taxi to the pharmacy میشه این تصویر. میگه با تاکسی میرم فارمسی یا داروخانه. 3, I go by moped to the bookstore. I go by moped to the bookstore. I go by moped to the bookstore. میگه با این موتور گازی ها میرم کتاب فروشی. 4, I go by bus to the Morton School. میگه I go by bus to the Morton School. Morton اسم اون مدرسه است. میگه من با اتوبوس میرم مدرسه مورتن. 5, I go by train to New York. I go by train to New York. I go by train to New York. یعنی با قطار میرم نیویورک. خب پس شد حرف اضافه وسیله نقلیه by هستش. حالا اینجا vocabulary لغت. destinations یعنی مقصد، مقاصد. این اس جمعمونه. destination میشه مقصد، destinations میشه مقاصد. read and listen, then listen again and repeat. گوش بدید، بخوانید و گوش بدید و گوش بدید دوباره و تکرار کنید. گوش بدید لطفاً. page 25, exercise 5, vocabulary, destinations. Read and listen. 1, Go to work. 2, Go home. 3, Go to school. Go to work. Go home. Go to school. برای work یا school یا هر مکان دیگه‌ای go معنی رفتن میده. یعنی رفتن به سر کار رفتن یا مدرسه رفتن، خونه رفتن. خب ولی برای هر مکان دیگه‌ای که بخواین استفاده بکنید به جای حالا work هر جای دیگه‌ای باشه ما حرف اضافه to رو اینجا داریم. Go to work. Go to the park. Go to the movie store. movie theater. Go to the store. Go to the pharmacy. Go to school. Go to the hospital. هر جای دیگه که باشه ما این حرف اضافه to رو داریم. یعنی مثلا میگم I go to work. من میرم سر کار. I go to the bookstore. من میرم کتاب فروشی. I go to the pharmacy. من میرم به داروخانه. I go to the restaurant. من میرم به رستوران. پس حرف اضافه to رو داریم. اینجا داریم I go. مثلا میگم I go to work. میرم سر کار. Go to work. یعنی برو سر کار. Go to school. I go to school. من میرم مدرسه. ولی برای home ما حرف اضافه نداریم. نمیگیم I go to home. درست شد؟ برای خونه home ما حرف اضافه نداریم. نمیگیم to home. غلطه. I go home. You go home. اینجوری میشه. پس برای home ما حرف اضافه نداریم ولی برای بقیه مکان ها داریم. To work, to school, to pharmacy, to restaurant, to the bookstore و هر جای دیگه ای. خب حالا اینجا گفته که listening comprehension. Listen, use a by phrase to write the means of the transportation.
میگه گوش بدید و از عبارت بای استفاده کنید در مورد اینکه بخواید این شیوه های حمل و نقل رو بنویسید. Then check the box for work, home or school. و اینجا مثلا توی این باکس ها باید چک بزنید. مثلا این اولیه گفته که by car، یعنی که با ماشین. کجا میره؟ خونه میره. حالا اینو گوش بدیم تا یه توضیح کوچولوی دیگه‌ای هم من بهتون بدم. پس اینجا توی این قسمت 1 2 3 4 5 6 شما شیوه های مختلف حمل و نقل عمومی رو می‌نویسین با حرف اضافه بای و اینجا هم ببینید کجا داره میره. توی این باکس های کراس این ببخشید چک بذارید توی یکی از این باکس ها. گوش بدید. Page 25. Exercise 6. Listening comprehension. Listen. Use a by phrase to write the means of transportation. 1. I go home by car. 2. I go to work by subway. 3. I take the train to school. 4. I go to work by motorcycle. 5. I take the bus home. 6. I go to school by taxi. خب حالا دوباره گوش میدیم چک میکنیم. Now listen again and check work, home, or school. 1. I go home by car. میگه I go home by car. By car, home. I go home by car. نگفته go to home. I go home by car. 2. I go to work by subway. I go to work by subway. I go to work by subway. اینجا می نمیسین by subway. work اینجا یه put check اینجا میذاریم تو این باکسه. 3. I take the train to school. میگه I take the train to school. I take the train to school. خب اینجا میشه by train. اینجا هم school. 4. I go to work by motorcycle. I go to work by motorcycle. I go to work by motorcycle. اینجا بنویسین by motorcycle. اینجا هم put check برای work. 5. I take the bus home. میگه I take the bus home. I take the bus home. یعنی که با اتوبوس میرم خونه. اینجا بنویسین by bus. اینجا هم home. نگفته I take the bus to home. I take the bus home. و آخریش 6. I go to school by taxi. میگه I go to school by taxi. I go to school by taxi. اینجا by taxi بنویسید. اینجا هم چک بزنید برای اسکول. از مجموع این درسمون و درس قبلیمون که در مورد ایمپراتیو ها بود میتونیم ما برای رفتن به جاهای مختلف و بخوایم مثلا جمله بسازیم که هم مکانمون رو مشخص کنیم همون شیوه حمل و نقلی که ما داریم ازش استفاده میکنیم. 2 مدل میتونیم بگیم. یکی همین از این حرف اضافه بای استفاده کنیم و فعل گو، یعنی من میرم با مثلا اتوبوس خونه. میگم I go home by bus. I go home
by bus. یا میتونم چیکار کنم؟ اگه درس قبل یادتون باشه از فعل take استفاده میکنم. میگم I take the bus home. I take the bus home. هیچ فرقی نداره، جفتش یه منظور رو میرسونه، ولی حالا به دو شیوه مختلف داریم جمله میسازیم. اولیه با حرف اضافه by ساختیم I go home by bus. دومی میگم I take the bus home. جفت معنیاش یکسانه، حالا مدل گفتنش و استفاده از کلماتش با هم دیگه فرق میکنه. یا مثلا میگم که برای work میگم I go to work by motorcycle. I go، حالا موتورسایکل هم نه، بگم که subway بهتره. I go to work by subway. I go to work by subway. میگم من با مترو میرم سر کار. یا میتونم بگم I take the subway to work. I take the subway to work. یعنی من دوباره همونه، منظورش اینه که من با مترو میرم سر کار. یا برای حالا اسکول یا دو تا جمله این مدلی بگم، مثلا میگم که با تاکسی میرم مدرسه. I go to school by taxi. I go to school by taxi. من اینجا از حرف اضافه by استفاده کردم با فعل go. I go to school by taxi یعنی من با تاکسی میرم مدرسه. یا میتونم بگم I take a taxi to school. I take a taxi to school یعنی که با تاکسی میرم مدرسه. دوتاش یعنی یه معنا داره، حالا به دوتا شیوه مختلف شما میتونید بیانش بکنی. حالا یه وقت گیج نشید که بگین که این چجوریه اون چجوریه، با هم دیگه متفاوته. جفت معنیاشون با هم یکسانه، شیوه بیانش و استفاده از جملاتش با هم دیگه فرق میکنه، ولی هر دو تقریبا یه معنی رو داره میرسونه. چه من بگم I go home by bus، چه بگم I take the bus home، چه بگم I go to school by taxi، یا بگم I take a taxi to school، یا بگم I go to work by subway، یا بگم I take the subway to work. فرقی نمیکنه. و آخر سر این conversation ما discuss transportation. لطفاً گوش بدید. Page 25. Now you can discuss transportation. Exercise 1. Conversation model. Read and listen. How do you go to school? By subway. What about you? Me? I walk. میگه how do you go to school؟ چجوری میری مدرسه؟ By subway، با مترو. What about you؟ تو چطور؟ Me؟ من؟ I walk، من پیاده میرم. خب حالا شما میتونید اینجا این جای خالی ده how do you go to مثلا to the pharmacy، how do you go home، how do you go to the university، how do you go to work. فرق نمیکنه. بعد اینجا بگید اون وسیله نقلیه رو بگیم by subway، by train، by bus، by taxi، by motorcycle، by bicycle، یا بگین walk. بعد بگی what about you و شما چطور؟ me I مثلا drive، I take a taxi to school، I take مثلا bus، هر چیزی. و میگه اینجا متوقف نشید، شما میتونید در مورد مکان‌های مختلف که توی همسایگی خودتون هستش یا خود حالا دورتر هستش در موردش conversation بسازید. خب پس ما در طی این دو جلسه، این جلسه و جلسه قبل، ما در مورد حمل و نقل صحبت کردیم دیگه. جلسه قبل حالا امری بود، این جلسه ما در مورد حرف اضافه by صحبت کردیم. بعد یه بار دیگه میگم این قسمت برای مکان‌های مختلف ما از حرف اضافه to استفاده می‌کنیم. to work، to school، to the pharmacy، ولی home حرف اضافه نداره. گفتم چه بگم که I go home by bus، چه بگم I take the bus home، چه بگم I go to work by subway، یا بگم I take the subway to work، چه بگم I go to school by taxi، یا بگم I take a taxi to school. هیچ فرقی نداره. خب دوستان این جلسه‌مونم تموم شد. اگه ویدیو رو دوست داشتین برامون ما رو لایک کنید، برامون کامنت بذارید و این کانال ما رو در یوتیوب حتما سابسکرایب بکنید و خسته نباشید. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم تا جلسه آینده. بای بای.